معذرت میخوام الناز، معذرت میخوام، خیلی معذرت. این بچه‌ها کسایی بودن که از اول با خود من وارد شدن. سروش من نمیتونم رأی بدم. کاملا انتخابت بر اساس رفتاریه که تو اینجا داشتی. اوکی. سروش لطفا. سروش امیدوارم یه بازی رو بکنین که بعد شروعتون بشه مردم نگاهتون بکنن و جواب داشته باشین، بهشون جواب بدین. لطفاً سمت من نه. خواهش میکنم ازت. فراموش نکنید بازیه. خواهش میکنم سمت من نه. نگو اینطوری. اصلا کار دارن اینجا دیگه. سروش اوکیه. دورو بودن یه سریا دیده میشه. خوب شده الان میبینم انتخابم درست بود که روی یه سریا همتون ببینید. کارو در میارم خیالتون راحت. اوکی. اینجا جای آدم خوش‌ذاته و کارو در میارم. سروش یه چیزی نگو بعدم پشیمون شی لطفا. خیلی اتفاقای بدی افتاده، اگر نظر شما نیفتاده از نظر من افتاده. گوش کن، من با تو مشورت کردم برای نمیتونید الان بگیرید رو من. اینجا مدل خزانه رفتن و بعدش این مدلیه. اول عذرخواهی کنم ازت بابت اینکه یهو اصلا پاچیدم و نتونستم خودم رو کنترل کنم. تو خیلی چیزا رو نمیدونی. من بیشتر از تو سورپرایز شدم دیشب. مشورت کردی؟ اگر که امینت بوده چرا آوردیش رو رأی گیری؟ گفتون سفید بود، کسی بهش رأی نمیده جز تو. گفتم تو اومدی فیلم واسه من بازی کردی، چی رو میدونستم؟ بر اساس کسایی که مثلا این دو نفر حذف میکردم، تبسم و الناز، و این وسط تبسم احتمالاً حذف میشه. و من چون در جریان این موضوع فقط مسعود و رضا بودم خود مسعود انتخاب کردم. من به یه جایی رسیده الان دیگه باید انتخاب کنی. یعنی امکان داره الان تو 2 تا 3 تا دوست مشترک در آینده پیدا بکنی. تو هم تو این موقعیت خواهی آمد. اصلا بحث تیم بازی، من کلا خودم یه تنه همه رو حریفم اگر بخوام بازی کنم. ولی چیزی که داری میگی تیمی، من اینو فکر میکردم کسی اینجا تیم نیست، متوجه شدم دیشب یه سری تیم. امیدوارم که در آینده بین ماها این اتفاق نیفته. این یعنی من اومدم اینجا که تیم بشم و با همین تیم آپه میخوام تا فینال برم. خب ولی خب فکر خود آیسا رو بیشتر قبول داشتم. یعنی اگر سروش و الناز کنار هم قرار میگرفتن، الناز الان اینجا بود به دلیل فکتایی که سروش به ما داده. چی میگفتن چقدر گشنه بود، این واسه پول اومده 5000 تا رو برداشت. من اومدم خودم به چالش بکشونم مثل شما. حالا از شانس بده من وسط داستان اومدم. فقط باشه که تش به حق دار برسه. امیدوارم. بسم الله. امیررضا امیررضا یا ابوالفضل. بابا بذارین صبح بشه، چایی از گلومون پایین بره. یه اتفاق دیشب افتاد، اتفاق کوچیکی نبود، خیلی چیزا روشن شد، روشن‌تر خواهد شد. و من واقعا میخوام تک تک نظرتون رو بپرسم از بحث اعتماد، نه غریزه شخصی، نه قصد و غرضی که نسبت به هم دارید، نه بحثتون، نه دعواتون، نه خوشم میاد خوشم نمیاد، وایب خوب داره وایب بد داره. من نبودم 10 روزو، هیچ حقی ندارم 10 روزو از که نبودم توشم بخوام در واقع توی تصمیماتم نادید بگیرم. پس از خودت شروع میکنم. چیزی که گفتی من اوکی، من جای اشتباه کنم قبول میکنم دیگه، اشتباه من بوده، از خودت شروع میکنم. طبق عدالتی که از بچه‌ها میبینی برای من رتبه بندی کن. عادل ترین فرد تا انتها از نظر تو، با اعتماد ترین. کسایی که اینجا موندن. کسایی که اینجا موندن. سلام امیررضا، شما دیروز بازنده نهایی بازی شده و به همین دلیل به خزانه رود شده. ابوالفضل اشکال نداره، برو مثل بقیه تصمیم تو بگیر. من عادل ترین فردی که داشتم اینجا رفت و منم به بچه‌ها به هیچ کدوم اعتماد ندارم. الان نمیتونم بهت اسم بگم که 100 من با اینو کم نه. من احتمال اینو میدم که از هر کدوم از بچه‌ها بخورم. اصلا نمیتونم بگم که این شخص عادلیه. الناز امکان داشت خیلی جاها به من خورده میگرفت، خیلی جاها منو میزد. خب
و به من میگفت که تو این باگته اون باگته توی جمع جلوی دوربین، ولی عادل‌تر از اون شخص برای من وجود نداشت تو این بازی و من الان ندارم که بهت بگم هیچ کس. سروش بهش رأی داد به نظرت؟ دیگه سروش واقعا شما با هم دیگه بودین چی کار کردین نمیدونم، ولی من مستقیما خب تنها کسی که با من تو حاشیه بود مسعود بود و من رأی خروجم واقعا مسعود بود، نمیتونستم به الناز رأی بدم و کاری هم که به نظر من رفته کارتو کشیده، اگه هر کدوممون بودیم شاید همچین اتفاقی میافتاد که 2 نفر رو انتخاب میکردیم و مثل که با شما 2 نفر مشورت کرده بوده. آره منم شنیدم همش میگه بچه‌ها منو تهدید کردن که اگه سروش رو انتخاب کنی فردا همه تو رو حذف میکنن. در این صورتی که ما جمله تهدیدش نگو. نکردیم. اگر خوب شد اومدی بهمون گفتی اگر سروش از بازی میرفت بیرون من بهت رأی میدادم فردا. اینو گفت، نگفتم اگه بدی بیرون این کارو میکنیم، چون با این لحن اصلا با ما صحبت نکرده بود که من میخوام بدم بیرون. اومد با همون صحبت کرد که ازمون نظر بپرسه، گفت من نظرم رو سروشه، چون سروش حالا چون باش ارتباط نگرفته بود، مثل موضوعی که مثلا من و شما داشتیم اونا با هم داشتن و سروش یکم اذیت و از این حرفا دیگه. گفتم سروشو ولش کن. آخه ما اصلا خبری از تبسم که میخواد بره گفته سروشو ولش کن تو رو بلند کرده. آره ده سرویس اومده اونجا بهم رأی هم داده. ولی الان اگر بخوان همین الان به من حق انتخاب دارن میتونی بری بگی، ولی اگه قرار بود بین الناز و روزا انتخاب کنم من 100% روزا هست با چیزی که دیشب اتفاق افتاد و دوگانگی شخصیتی که دیدم، اون حجمه‌ای که به من وارد کرد، اون تنشی که به من وارد کرد و یهو انگار خبر نداره، سورپرایز شده. چرا خودتو حذف نکردی؟ تو نمیتونی برای من تصمیم بگیری. چرا خودم من اومدم بازی کنم، تو نمیتونی، تو هم نمیکنی، ایکس هم هیچ کس نمیکنه و تو نمیتونی برای من تصمیم بگیری. این تصمیم برای من بوده، اگر قرار بود برای تو باشه میدادم، میگفتم برو در مورد آیستا تصمیم بگی آیستا بره یا 2 نفر رو حذف کنه، غیر اینه. و نمیتونست تصمیم. و دوگانگی که دیدم بعد اومده تو اتاق، انگار نه انگار بابا یکم شخصیت داشته باش. من کار بزرگی نکردم اوکی، ولی از روزی که اومدم دارم میگم بچه‌ها من با خودم فکر کردم، یه سرم آوردم، یکی تو حالتون بد شد، حالش بد بوده، رفتم تو اتاق بالا سرش بعد به تو اعتماد کردم. اولین نفر اومدم داستانو به تو گفتم، تو چطوری میتونی انگار نمیدونستی داستانو جلو بچه‌ها برخورد کنی و بری تو اتاق بگی نه مثل اینکه جو ما هم نیست، یکی دیرتر اومده با سناریو اومده که بچه‌ها رو حذف کنه، یکی با سناریو اومده ببره. به دخترا برمیگردیم میگیم من شما برید تنها میشم. تو میدونستی 2 تا از گزینه‌ها این 2 تا، چرا سورپرایز شدی؟ بقیه میتونستن سورپرایز بشه، تو آخرین مرحله تو باید سورپرایز میشدی. اومد گفتش که آره میخوام مثلا 2 نفر رو گفتن بلند کن، از این 2 نفر بچه‌ها رأی بدن حذف کنم. ما گفتیم تبسم و مثلا الناز رو بلند کن، نظرمون این بود. حالا چند نفر رو اسم آوردیم وسط که تهش نظرمون این شدش و اینا. گفتیم اگه سروش رو بلند کنی بچه‌ها فردا بهت رأی میدن. تهدید خاصی نکردیم، نظر خاص نظرمون رو دادیم. که بعدش دوباره رفته مثلا خب با ستایی صحبت کردیم دیگه، بعدش 2 ساعت دیگه رفته مسعودو کشونده کنار، یه جور دیگه صحبت کرده. بعد دوباره اونجا اون رفتار رو نشون داد. من اصلا شوک شدم. گفتم تو پس داری با من 2 روز اومدی اینجا داری با من بازی میکنی، داری فیلم بازی میکنی. تو وقتی که خودتو حذف نکردی اینجا موندی، یعنی بچه‌ها واسط مهم نیستن دیگه. قهقه زدن و گریه کردنت واسه چیه؟ گریه نکن اینجا.
باید این اتفاق میافتاد. الناز از این اتفاقی که افتاد دم رفتن خوشحال بود. به من گفتش که من یه چیزایی باید مطمئن میشدم دستم. من گفت انتخابت درست بود، من بهت احترام میذارم و آفرین. تبسمم همینطور. حتی گفتم من انتخابم تو بود که تو بری، میدونستم من ناراحت نمیشیم. گفت ورق یه جوری برگشت که هیچ کی فکر نمی‌کرد و گفت از نظر منم انتخاب درستی. آفرین. من دقیقاً این آیسا برام خیلی شخصیت اوکیه، یعنی خیلی قابل اعتماد تره، چون که الان تو دنبال این افتادی که من نظرم راجع به این چیه، اون چیه، این چیه، اون چیه و تک تک میخوای دیتا بگیری. من اینو کاملا میپسندم. من 100% فهمیدم که شناخت آدما اوکی. من گفتم الانم میگم من روزا رو 4 سال میشناسم ولی ارتباط خاصی نداشتم. ما توی موزیک ویدیو بودیم، شماره‌ش هم نداشتم. من شماره روزا رو ندارم. میفهمی؟ پس ارتباط نزدیکی نبوده که من نه اون از شخصیت من. شاید این آدم اصلا قبل از ورود من 4 تا چیز بدم در مورد من گفته، 4 تا دریوری گفته تو اتاق دخترا. نمیدونم، اینو بعد مشخص میشه. اینا همه بعد میاد بالا. نمیدونستی؟ من الان فهمیدم. نه چیز خون، جلو دوربین خون. جلو دوربین شما خون، اونور بعد بودین، رفتش. اینا نامش رو میزه الان فکر کنم. تنهایی رفت به خاطر بازنده. حالا اینکه الان اون تو چه اتفاقی داره میفته براش، این هم داستان. الان میاد بیرون. او بچه تنها. اولویتمون اینجا نه پول است، دقیقا. نه شهرت است، نه محبوبیت جلوی ملته. سلامت روح و روانمونه. نه خب من همینه داستانم اینه که من برای کسایی که دوستشون دارم سپرمو میندازم. من تا قبلش اصلا کسایی که از بازی حذفشون کردم کوچکترین اهمیتی برام نداشتن و جلوی همشون گفتم دمم گرم، کار خوبی کردم و باز هم میام توی برنامه میکنم چون فکت داشتم، فکت میشست روشون. ولی از یه جایی به بعد خب دوستات میشم و من خیلی سخته برام کسایی که دوستشون دارم و از دست بدم و یه جایی هم واقعا نمیتونم خودم کنترل کنم راجع به این ماجرا مثل دیشب و اینو قبول دارم. ولی اتفاق راجع به کسایی که دوستشون دارم که از این لحظه دیگه اهمیتی برام نداره. واقعا از این لحظه دیگه اصلا بمونم برم اصلا دیگه مهم نیست، چون اون چیزی که من میخواستم تو بازی 1-2 شب گذشته گرفته شده. کاش بریم چیام از الان جمع کنم. تو فکر می‌کنی مثلا امیر به تو رای بده؟ من بهش هم خودش میگفتم من ایزی تارگتم، به من بزن، من خودم واقعا دیگه دوست ندارم اتفاق بمونم که بخواد این چی داستانا باشه. رای بده. شما با هم دیگه چیز داشتین، چالش داشتین، به اینجا رسیدین که سفید همتون بیاین با هم دیگه بالا. اگه بنا به دیده شدن و شنیدن حرف بود خب مخاطب توی یه قسمت هم میبینه. ولی خب شاید هم چیز دیگه آفر دیگه شاید به حسب آفرا رو هر سری متفاوت میذارن. آره نمیشه واقعا یه سورپرایزمون میکنن هر سری. تا شب باید صبر کنی. ولی چیزی که من از امیر دیدم پازر خودش رو بزنه ولی دیگران رو نده بیرون. یعنی اون روز هم که داشتیم بازی می‌کردیم خب شاید این آفر نباشه. میگم شاید اگر باشه این کارو بکنه. خب شاید نباشه. چون این آفر دیروز دادن به آیسا به تبسم. آیسا دادن. آیسا دادن. به تبسم خودش رو دادن حذف نکرده دیگه. 2 نفر رو بلند کرده. خب ولی حالا اصلا آفر تبسم معلوم نیست چیه. اینجا احتمال اینو میدم. منم مثل تو دیگه به هیچ کس اعتماد ندارم. دیشبم گفتم شاید به 2 نفر میتونستم اعتماد کنم. اون 2 تا دیشب رفتن. خب و میدونستم من پشتم خیلی خالی میشه. مثلا در مورد تبسم که تبسم بره، چون میدونستم اگه یه نفر واقعا پشت من باشه تبسمه. اینو میدونستم. تو همون حسی که به الناز داشتی من نسبت به تبسم داشتم تو تایم کم اینجا. و هر لحظه از هر کسی هر چیزی برمیاد برای منفعت خودشون، برای موندن خودشون. و منم همونجور که دیشب گفتم کامل رأیم برگشت نسبت به یه سریا که عضو میخوام. شاید فاصله 2 تا راپورتاژی که رفتم 2-3 ساعت بود. قبلش گفتن مورد اعتماد ترین افرادت کیه و بعد دیشب با لباس اسپورت هم رفتم بالا گفتم رأیمو پس میگیرم و هیچ اعتمادی ندارم. از 100 اعتماد من به 0 رسید نسبت به این درست ترین حالتشه. گفتم کامل 0 و الان به هیچ کس جز خودم الان اعتماد ندارم. کار درست. اصلا دیده درست همینه الان. فقط الان میخوام در مورد بچه‌ها چیزی که از تو پرسیدم مورد اعتماد ترین این برای بازم روی این استناد نمی‌کنم، روی شناختی که خودم دارم پیدا می‌کنم. آفرین. به نظر منم باید بگردی و پیدا کنی. و من مطمئنم هم الناز هم تبسم
روزا رو خیلی مطمئن نیستم، ولی تبسم و الناز قطعا من بیرون از اینجا باشون دوستی و رفاقت خواهم کرد، چون متانتی که الناز دیشب به خرج داشت منو بیشتر از هر چیزی ناراحت کرد. ببین سحر زمانی که هست شد با اینکه میدونست از صبح داشت میگفت من شب میرم، شبش ناراحت بود، باز به همه میگفت چرا رأی دادین، بازخواست میگه. الناز کوچکترین بازخواستی نکرد، حجمه‌ای به من نیاورد که چرا منو انتخاب کردی. انقدر با متانت و با وقار رفتار کرد که شاید بگم ناراحتی که داشتم در برابر اون ریاکشن روزا که اصلا توقعشو نداشتم منو سورپرایز کرد که انگار خبر نداشته که خودشو خوب جلوه بده، خیلی بدتر بود. یعنی اون میگم با متانت که رفت الناز، با اون وقار، آرامش، فقط دم رفتن یه چیزی گفت که اون تو ذهن من خواهد ماند و بهش اعتماد دارم بابت چیزی که به من گفت. خیلی عالی. و تو مطمئن باش از هی بریم جلوتر امکان داره که تفاوت کنه، ولی باز بهت بگم من اولویتم نمیگم فعلا، شاید یکی که یه جایی برسه تو، یکی بچی اولویت، یکی بعد از تو باشه. این روز اول اتفاق افتاده، یه روزی من اینجا یه سریال چیدم، هر چیزی در حال تغییره. یه سریال اینجا چیدم، خب الان دارم نگاه میکنم کامبک زدم به اونجا، اصلا باورم نمیشه. از اون ته چیدم گفتن که مثلا کیا بهت نزدیک‌ترن. 2 نفر رو انتخاب کن امروز برن به خزانمون. 2 نفر برن به خزانه. روزا، فکر کن قشنگ. فکرامو کردم، روزا و امیررضا. همین تاچین اصلا باورم نمیشه، اصلا صف اصلا قاطی پاتیه به نظر من. نمیدونم این باید اول بود، اولیه رفته آخریه، روز دوم بود، روز دوم. این همه چیز متفاوته. امیرم اونجا گفت سطحی چی رو نگو. بهترین دوستی ها اگه دعوا شروع میشن. ولی اینو میخواستم بگم بچه‌ها، این قشنگیش اینه که بعد اینکه برنامه پخش شد، اگر تلفن همدیگر، شماره همدیگر دیدیم، حداقل به خوبی برداریم بگی ای مثلا روزا به من زنگ زد یا مسعود به من زنگ زد، مهمونی دعوتیم، کنسرت دعوتیم، به بچه‌ها بگم همه بیان. میدونی این که حس خوبی رو به هم دیگه منتقل کنیم دقیقاً. خیلی مهمه که بعدش یه دفعه من از همه طرف یکی میاد. اگه تا آخرش پسر خوبی بودی اون یه 24 ساعت اون رو نگاه نمی‌کنیم با هم. اگه خوب بودم بعد بعدش بیاریم. نه میام استوری میذارم توضیح میدم. با هم میشینین اون قسمت رو نگاه می‌کنین. آره احتمال. چطوری؟ چکریم. خوبی؟ شما خوبی؟ منتظر یک جنجال جدید باش. امیر رفته تو خزانه. امیر رفته تو خزانه. خزانه عادی شده برات؟ دیگه. اوکی دیگه مهمونه. به خاطر بازنده دیشب. به خاطر بازنده دیشب. بازنده این بازنده. من اگه باخته بودم اون تو بودم الان. من متوجه نشدم که برنده بازنده رو برای چی مشخص کرد. این ابیلیتی خوبی داره که الان بره اون تو، یعنی خوبه که برنده بازنده. اگه میرفت مسعود تو خوب بود. هر کی میره اون تو حالش بد میشه. یعنی اتفاقای بدی فقط میفته. چون تصمیم باید بگیره. تصمیم خوبه یا بده؟ نه دیگه بده دیگه که باید بیرون کنه. پس چرا اون دفعه که یه آفری داده بودن به تنها یکی چیز خوب ورود شما بود. تنها آفر خوب ورود شما اونم بود. به خوب جز نبود اون دیگه. نه خوب بود. چرا خوب نبود؟ به جز اون هیچ آفر خوبی نداد. آفر اول مبلغ $5000 به خزانه اضافه کن و حق رأی 2 نفر را بگیر. آفر دوم $8000 از خزانه بگیر، مسابقه را ترک کن و رأی خودت رو برای رأی گیری بعدی همینجا اعلام کن تا اعمال بشه. امیررضا ولی اعلام کرد گفت اگه پول رو بردارم برم اوکی. بعد امیر بیاد بیرون میتونه بهمون بگه که چه اتفاقی اون تو افتاد؟ میتونه بگه میتونه نگه. نه یعنی میشه. آره شدنش میشه گفت. احساس میکنم نسبت به آفرهای قبلی، خزانه های قبلی کارم راحت تره. حداقل لازم نیست کسی رو حذف بکنم خودم. اما از اونجایی که فعلا میخوام توی بازی بمونم و بازی بکنم به یه سری دلایلی که بهش رسیدم، هرچند که خیلی خسته شدم، آفر دوم انتخاب نمی کنم.
از طرفی $8,000 مبلغ خیلی زیادیه که بخواد از خزانه کم بشه. انتخابم آفر اوله، $5,000 به خزانه اضافه بشه و توی رأی گیری 2 نفر نتونن حق رأی داشته باشن. نه خود دیگه بستگی داره، مثلا آفر تبسم تا الان به ما نگفتن. خب اونو گفتن که نگو. خب همون دیگه بستگی به اون چیز داره. مثلا آفر شما به ما یک نفر میگفتیم. یه روانشناس خوب بعد اسپانسر این برنامه بشه و از برنامه قشنگ بریم یکی تراپی بشه. یا برای آیسا دیروز فقط به 1 نفر گفته بوده دیگه، حالا یا 2 نفر. امروز روز آرومیه. آرامش قبل از طوفانه فکر میکنم اینجوری. نه من امروز حس خوبی دارم کلا از صبح. خداش. شما صحبتاتون خوب بود آیسا؟ آره خوب بود. تونستیم با هم دیگه صحبت قانع کنیم هم دیگه. آره صحبت کردیم، حالا یه سری مشکل هم داریم دیگه. خیلی دوست دارم که احساسی قضیه رو بهش نگاه بکنم و حق رأی 2 نفری که جدید اضافه شدن رو بگیرم ازشون، چون در هر صورت ما زمان بیشتری رو بازی کردیم، ماهایی که از اول اومدیم و طبیعتاً حق بیشتری داریم توی بازی از نظر خودم و اگرم قرار حذف بشیم توی این بازی بهتره که به دست خودمون باشه. اما در هر صورت فکرم نمی کنم اگرم بخوام اون حق رأی ازشون بگیرم تفاوت چندانی داشته باشه. من یه روی دیگه ماجرا رو دیدم، چون به نظرم حتی من بین خودم و الناز من همیشه خودم رو انتخاب میکردم برای حد، چون به نظر من این بچه 1 نفر از، یعنی شاید از 2-3 نفری بگم که واقعا لایق اینه که از همه بیشتر دیده شه. کی الناز؟ الناز داره. و به خاطر این خیلی اصلا. ولی تو رأی دادی به مسعود، من با تو طرفم. همین الان دارم اعتقادم میگم. باش من با تو طرفم. کلا اصلا یه جوری اصلا ما هستیم، ما در کنارشون نگرانم دیگه تموم شد. به نظرم مسعود کسیه که همیشه بهترین تصمیم‌ها رو گرفته و نمیخوام ازش حق رأیش رو بگیرم 100%. سروش از اونجایی که خیلی وقتا احساسی عمل کرده و با توجه به اینکه دیشبم خیلی از دست آیسا عصبی شده بود و خب من خودم دوست ندارم واقعا کسی بره از این جمع، اگر حق رأی رو ازش نگیرم میتونه که به آیسا رأی بده. اصلا آیسا کلا جهتگیری رو دیشب به سمت خودش برد و سروش و روزا 2 نفری هستن که 100% قراره به آیسا رأی بدن تا اونجا که من اطلاع دارم. ولی از طرفی هم اگر حق رأی 2 نفر جدید رو براشون باز بذارم، اونا ممکنه باعث بشن که 1 نفر از خود ما حذف بشه و من این رو اصلا دوست ندارم. خیلی صادقانه بخوام بگم احساس میکنم منی که از اول بازی بودم توی بازی حق بیشتری دارم نسبت به کسی که حالا دیرتر اومده و وقتی من کسی رو تا الان حالا یا تمام تلاشم کردم که کسی رو حذف نکنم یا اگه حذف کردم با دلیل و مدرک مطمئن و محکم حذف کردم، دوست ندارم که الان که آخر بازی هستیم و یه جورایی مجبوریم همدیگر رو حذف کنیم، این حذفی این رأی بیفته دست بچه‌های جدید. چند دقیقه طول میکشه اون تو چرا نمیاد بیرون؟ اون الان توی تصمیمیه که اون ممکنه بعد خزانه هم ببرن شه گوشه نیاد نزدیک ما. کجا بره؟ مثلا ما رفته بودیم خزانه، من می‌خواستم بدو هم بیام به بچه‌ها بگم نذاشتم، بهم یه غذا دادن با نوشابه گفتن بشین کنار جکوزی تنها هیچکی نیاد پیشت. بستگی داره دیگه، یه وقت می‌بینی. من یه قهوه برام درست کنم. گوشیامو برداشتم. من فکر میکنم که دوچار تشنج بشه توی چیز خزانه. امیررضا خیلی خیلی بچه حالا هم این که بجز که منطقی هست توی اون ترازو اونورش خیلی احساسی فکر میکنه. من حق رأی آیسا رو ازش میگیرم و سروش.
آیسا به خاطر اینکه دیشب به اندازه کافی حجمه رو خودش وارد کرد و اگر تصمیم بگیره دوباره این کار رو انجام بده شاید حجمه‌های بیشتری روش باشه. از طرفی سروش هم خیلی آدم احساسیه و نمیدونم که میتونه توی رأی‌گیری تصمیم درست رو بگیره یا نه. و فوق‌العاده خودشه، یعنی من اصلا ندیدم که دورویی دورنگ هیچ و خیلی شجاعت‌ها توی این آدم دیدم که شاید تو خودم نمیبینم، مثلا از نظر صحبت کردنش، رفتارش، برخوردش با بقیه فوق‌العاده است. ولی حالا اون آفری که بهش بخوره نمیدونیم چیه و چه تصمیمی بگیره و ما هممون، یعنی من، حالا از قول بچه‌ها نگم، من خودم مادرم اینجوری هر کی هر تصمیم گرفت به اون تصمیم احترام میذارم. من نمیتونم. بزا بابا من این خود غیرتیم. آفر اول رو انتخاب میکنم. آفر دوم اول دیدم اونو میگم. $8,000 باید میگرفتم، برنامه رو ترک میکردم، یه حذفی را میافتاد و من همینجا باید حذفیمو اعلام کردم تو اتاق خزانه. باید یعنی حذف میکردم یه نفر. خب طبیعتا این کار نکردم. آفر اولم این بود که توی حذفی بعدی که برگزار میشه و زمانش نمیدونم کی هستش، حق رأی 2 نفر رو ازشون بگیرم. چه حذف نمی‌کنم، خودم هم میتونم ممتنع بدم. آفر بعدی نمیدونم چه زمانیه، حق رأی خودم هم نمیتونم بگیرم. گفتم من اولین حق رأیی که میخوام بگیرم خودم هم گفتن نمیشه و حقیقتا واقعا نمیدونستم باید چی کار بکنم. یعنی حق رأی هر کدوم از خودمون رو میگرفتم احساس میکنم که اونقدر تفاوتی نداشت توی روند بازی. حق رأی شما و شما رو گرفتم. اوکی؟ به نظرم اون خواست آرامش رو به این بازی بیاره، ولی من برای آرامش نیومدم از اینجا به بعد بازی. دیشب به بعد بازی برای آرامی اینجا نیستم و به نظرم خیلی کار اشتباهی کرد و نباید این کار رو میکرد با وجود اینکه میدونه موضع من رو. و من سعی کردم که بازی کنم از امروز و با وجود همه عصبیتم، با وجود اینکه نمیتونم خوب باشم دیگه، رفتم و صحبت کردم. ولی الان آیسا اوکیه، الان آیسا همونی که میخوام موضعش نسبت به من و مطمئناً اون باید از این بازی خارج چه توسط من. من رأیم نمیخواستم بدم. نه داداش دست تو بعدی دست داره دوره حرکت میکنه گرفت سندروم بیقرار میاد. لحظه آخر ما رأی دارم. حالا اگر رأی بشه بین ما 5 تا بذارید از همین الان گفته باشم. اون رأیی که ما که مشخص ما سه تا تویی. نه بذارید توضیحم. خودش نه خودش. من خودم میرم. من که خودم رأی نخواهم داد واقعا. نه خب مگه نگفتی اینطوری نیستی که باید خودت هم رأی بدی؟ نه فقط میتونی حق آره 2 نفر رو بگیری. خودم رأی بدم، ممتنع میتونم بدم. میدونم، یعنی خودتون باید رأی بدید. بقیه مثل همیشه رأی میدن. بایدی نیست، برای دیگه مثل همیشه است. میتونی بدی میتونی نه. میتونی سفید بدی. حذفی برگزار میشه ولی حذفی معمولیه. فقط 2 نفر نمیتونن رأی بدن. امیررضا سروش و آیسا رو از رأی حذف کرد، خواست یه دونه از بچهای جدید باشه. قدیم سروش رو که دیگه واقعا باید به نظر من رأیش رو نگه می‌داشت. اصلا حالت فان هم داشت. بعد فکر میکنم خیلی همین انتظارم ازش داشتم. امیررضا برعکس سنش بسیار بچه‌ایه که حساب شده کلاً فکر میکنه و من راضیم. منم شاید بدم یه همچین رأیی رو میدادم. راجع به خزانه خودم دوست دارم این توضیح رو بدم. یعنی انتخابت کاملا درست بود.
و کسی که میره خزانه و وقتی من دارم میگم ما یه بازی داریم میکنیم که به هر کدوممون ممکنه خزانه بخوره. من اومدم بابتش مشورت گرفتم به عنوان کسی که تازه وارد شده وسط برنامه، این حقو ندیدم تنهایی تصمیم بگیرم و فکر میکنم کار درستی کردم. 100% منم اومدم از دید خودم 2 نفری که فکر میکردم قابل اعتمادتر هستن رو انتخاب کردم که با بچه‌ها همه اوکی ان و با کسی مشکلی ندارن، خصومتی ندارن، غرض ورزی نمیکنن، احساساتی هم نیستن، منطقی برخورد میکنن. آجی چی شد تو؟ چی؟ دوباره چی؟ من محروم از رأی شدم. نه اصلا این نبود، عجیب بود. احساس نمی‌کنی هر واقعا؟ خزانه میریم یه ترکش به من میخوره، در هر صورت یه جاش به من. پلیر بولدی بودی. حقت بود سروش. یعنی یه جورایی انگار خزانه 3 نفریتون بوده. ببین خزانه برای هممون میخوره و ما باید من انتخاب اصلا قاطی کنیم. نیستم. من اگه ولی اجازه بدی من- من بعدم به تو توضیح بدم داستان چیه. دیروز با من قشنگ بازی شده اینجا. من بازی کردم، من با تو هنوز نه من صحبت با تو نکردم. بازی کردم. 2 تا انتخابی که جلو تو روی من اومدی به گذاشتی، تو من- مسعود نگفتید الناز و تبسم؟ آره الناز و تبسم. بعدش خب، تو رفتی بعد- جدا تنهایی دارم صحبت میکنم. بعدش تنهایی رفتی جدا با مسعود دوباره صحبت کردی. دوباره تو برداشتی مسعود اگه حذف میشد دیشب اصلا اینجا قوقا میشدش. برای چی مسعود میگه سروشو بلند نکن که مسعودو بلند کنی، یا مثلا ما به تو گفتیم تبسم و الناز بلند بشن که تبسم رو حذف کنیم الناز بمونه. یعنی چی؟ یعنی ما میخوایم الناز رو اینجا سیف نگه کنیم. داریم. اوکی. درسته. بعد تو دوباره میری خودت جدا تنهایی با مسعود حرف میزنی، منو اونجا سورپرایز میکنی. این اگه بازی نیست چیه؟ یعنی من و مسعود تو رو بازی دادیم. حالا میخوای به کسی رأی بده بگو من دستام نه بیبرم الان بالا. نمیخوام. نه رو تعارف فکس میخوام بدم، به خدا. با تو. کاکا من دیشب یه دونه به تو دادم بسته به خدا قسم نمیتونم از در موردش هم حرف نزنم همش. حرف بزن. خیلی پر روه. خیلی. بابا بعد من روام تو رو دستم بلند کردم گفتم که کار. اما من حال کردم. اصلا رو هم نبودی آقا مجبور. حال کردم. یعنی به رفیق من میرم برای تسلی ها. واقعا اون مرام و معرفتتو نشون دادی. دمت خودم میدونستم چیه. دمت من گرم حال که کردم. می‌فهمی. نه اینه تو ناراحت دیدی بلافاصله هم تموم شد اومدم سمتت. یعنی میدونستم تو الناز رو سیو می‌کنی. مثل روز برام روشن بود. مرسی که انقدر فهمیده ای. مطمئن بودم. شاید برای منم توی یه موضع دیگه بود. با اینکه خیلی دوستت دارم اون کسی که شاید برام عزیزتر بود اون رو سیو می‌کردم. من به تو نگفتم مسعودو بلند کن که تو مسعودو بلند کردی اونجا. مسعود اگه رأیش به 1 نبودش اینجا میرفتش اصلا دیشب اینجوری تموم نمیشد. تو اومدی یه نظر گرفتی، من نظرمو دادم، نظر رو تبسم و الناز بوده. رفتی گوشه به مسعود برگشتی گفتی تبسم و من نمیتونم حذف کنم. حالا نمیدونم به چی وصلی که اطلاع داشتی که تبسم حتما خودش میخواد حذف بشه یا اتفاقی بیفته از نظر تبسم برگشتی. به من دیگه چیزی نگفتی. تو گفتی؟ نگفتی. گذاشتم صحبتت تموم شد بعد حرف بزنم. نگفتی دیگه. تموم پس شد؟ با من تو بازی کردی. اومدی تموم من شد؟ یه نظری گرفتی، منو یه جایی قرار گرفتیم اونجا. من از همه بیشتر سورپرایز شدم بابت رفتار تو. دانیال میتونست به من رأی نده چون اصلا نتیجه مشخص بود. دستش من 4-2 بود. یعنی دانیال میتونست این کار نکنه. مثلا انتظار داشتی من به الناز رای بدم؟ نه انتظارش هم رأی میتونستی که به من اون لحظه موضع تو اصلا فیلم بازی نشون ندی. کنی. منظور من این بودش. نه بابا من موضعم مشخصه که. واسه همین صبح نشستیم با هم زیتون خوردیم با تخم مرغ. سخت‌ترین خزانه به من خورده، به هر کدومتون میتونست بخوره. کنم عصبی شدم. البته واسه آدمای بی‌انصافی میخواد همچین چیزا 100% منو دانیالو کنار هم بالا می آورد. بچه‌ها این همه تو زحمت داری میگی کشیدن رفتی بحث مشورت کردی. خب. ببین من یه احتمال دادم، احتمالی که داشتم میدادم من قبلش اومدم به شما همون لحظه که اومدم گفتم بچه‌ها من تبسمو پشت دیدم، احتمال داره 2 تامون خزانه گفتید، همچین احتمالی نداشتیم، همچین چیزی نداشتیم تا حالا 2 نفر با هم برن توی مثلا چیز به فاصله برن. حرف تو تایید گفتم میکنم. یا من نگفتم؟ حرفم تو چیز داری دیگه است. خبر میگم تو داشتی. چرا دوباره برگشتی تنهایی رفتی اونجا تنهایی. صحبت کردی؟ من زمانی و شب که برای چی 2 ببین، نفری که اولا میدونی اینجا باید بمونن و 2 داشتم. نفر رو کنار هم قرار بدی؟ اولا حرف من اینه. استرس داشتم. و چرا میشینی میگی بچه‌ها منو تهدید کردن؟ ما کی تو رو تهدید کردیم؟ نظر خواستی، نظر دادیم. گفتید اگه این اولا کارو من نگفتم بکنی، تهدید، بچه‌ها اسم بهت تهدید رأی میدن. نیومده. هیچ وقت فکر نمی‌کردم که دیروز منی که یه روز رأی اولم بودی بیام در مقابل تو محافظت کنم از یه کسی که داره میخواد بیاد سمتت. اون اینو تهدید دیده اومده گفتش به بچه‌ها که ما گفتیم سروشو بدیم، من بچه‌ها گفتن که اگه رأی بدی میدیمت بیرون. من اینجوری نگفتم اگه رأی بدی. بهش گفتم خوب شد که اومدیم ما هم صحبت کردیم، چون اگه سروش رفته بود بیرون فردا من قطعا مینداختمت بیرون.
ولی امروز خیلی فرق میکنه چون تو من دیشب رای دادی. الان روزا داره میگه تو رفتی با مسعود مجدد چیز کردی. اولا من مطمئن نبودم، فقط تنها چیزی که رفتم کاش به منم نمیگفتی که اینجوری نشه. کاش به من نمیگفتی، همون اول میرفتی با مسعود صحبت میکردی. من از تو الان ناراحتم. من حتی مسعود که اولین نفر اومدی به من گفتی. آره به تو گفتم. من گفتم بیا بریم با مسعود حرف بزنیم. من همه حرفایی که درسته رو تایید میکنم، کارهایی که درست نیست رو تایید نمیکنم. من اینجوری نیستم برم این ور بشینم خودمو مظلوم نشون بدم یا بخوام خودمو سفید نشون بدم. جلوی روی خودت دارم میگم حرفات درسته. حرف من اینه که تو وقتی میای با من گوشه صحبت میکنی چرا دوباره میری یه گوشه دیگه یه حرف دیگه میزنی و دوباره میای شب یه انتخاب دیگه انجام میدی. حرف من اینه. آقا صدا دعوا میاد. صدا کیه؟ صدا روزاست. روزا و آیسا دعوا سیزن صحبت میکنه. صحبت با هم مشکل دارن، زار توی اتاقم هستن، خیلی صحبت میشه. ولی خب به جاش 5 تا تخته. عین رندوم در 20 یعنی برامون روزا دیروز من میگم دیگه. پیرو به همون چیز من نرفتم بهش بگم که میخواد دید من رو به من برعکس اون چیزی که من صحبت کرد یه ذره براش چیز واسه همین ولی بعد بهش گفتم ما یارو خب دیگه اومد به من گفت دیگه حالا ولش خیالش بذار چون اومد به من گفتش تو وای که دیگه به من اعتماد کن. من اعتماد کردم اومد بالا. من تنها آدمیه که میتونستم بلند کنم و سورپرایز نشه خود مسعود بود چون صحبت شده بود. ببین حرف منو نمیفهمی. ما وقتی میگیم الناز اینجا خب سیف باید بمونه اگر نه که باید سیف بمونن رو بلند کنی. اینو یادت رفت. این مال زمانیه که شما نسبت به الناز هم حرفی که در مورد تبسم زدی نزنی. اونجا کامرا ضبط کرده در مورد الناز هم گفت الناز خیلی اکت زیادی نداره، خیلی خونسای یه گوشه میشینه. یه گوشه میشینه پس یعنی مهم نبود. شما میتونستید پیش بینی کنید بین تبسم ورق برمیگشت بین الناز و تبسم و تبسم میمون. چون من 100% اگه تبسم و الناز بالا می آوردم خود من رأی خروجم به تبسم نبود. وای من واقعا این مشکل رو داشتم با آیسا صحبت میکردم. من هی حرف گذاشتم حرفشو بزنه، یه سری سوال میپرسیدم، یه سری چیزا رو تکرار میکرد و این خیلی اذیت کنه. میگی یه دوباره تکرار میکنه، میگه بابا یه چیز جدید بگو. دیشب من یه لحظه آیسا رو داشتم نگاه میکردم، احساس کردم تو یه جایگاهی قرار گرفته که یه کاری رو که توش خودش میدونه مقصران چرا نیست و نمیتونه به دیگران دیکته کنه. من قبول ندارم مقصر، من بهش رأی نمیدم ولی مقصر هست، اشتباه کرد. فکر میکنی باید مثلا چی کاری میکنه؟ نه خب آفرین. همش داریم حرفای تکراری میزنیم. من واقعا سرم درد گرفت. احساس میکنم نمیفهمی که من چی دارم من دارم میگم. میفهمم تو متوجه نمیشی. نمیدونم جواب دیگه دنبالش میتونی خودت سناریو سازی کنی. سناریو سازی ما اگه می‌خواستم اینجا بکنم میکردم عزیزم. تو 2 روزه اومدی اینجا داری سناریو سازی می‌کنی. دیشب داریم که اومده با سناریو اومده که نمیدونم. آره با سناریو اومدی. داری واقعا داری با سناریو اومدی. 2 روز اومدی اینجا خودت دیروز اومدی به من میگی شما زرنگ نیستین. اگه شما زرنگ بودین اونایی که جعبه ها رو اونجا گذاشتن میدیدین که اون دوربینو میذارن سمت جعبه‌ای که پول تو. پس تو خیلی زرنگی و سناریو نیستی. من اینجوری نیستم مثل تو. باهوشم ولی آدمی نیستم بغل باز باشم فیلم بازی کنم. بعدش مشخص میشه کی فیلم بازی میکنه. باید نمیگفت به ما منظورت؟ نه اشتباهش این بود که من باهاش صحبت کردم، از ظهر فهمیده بود که چه کسایی رو میخواد حذف کنه. خب وقتی شما به عنوان کسی که 2 روز اومدید تو این بازی از ظهر میخواید حذف کنید کسی رو، شما باید با همه بچه‌ها توی اون تایم بری صحبت کنی و نظر تک تک بچه‌ها رو راجع به همه اشخاص بپرسی، اصلا برای اینکه شک نکنن که تو بتونی یه نفر رو عادلانه حذف کنی. من اصلا نمیگم که چرا هم باحال بود. آره اصلا این درست ترین کاری بود که میشد ولی کرد. فکر می‌کنم نه اینکه زور یکی رو تارگت کنی شب بری بزنی. با همه صحبت میکردم خب بازم در صورت یکی قضاوت میکرد اونی که حال نمیکرد با من. نه اصلا من کاری با اونش ندارم. کار درست و منطقی اینه. من با این موافقم. به نظر من اگه این کارو میکرد خب نمیخواست خیلی هم بفهمن که یه وقت خدای نکرده. نه اصلا نمیگم میرفت میگفت که مثلا من چه میدونم الناز یا تبسم رو حذف کنم. میخواد خودشو خوب جلوه بده. هر جور میخواین بریم اطلاعات اصلا جلوی دوربینا دارم میگم. من از اینکه به این آدم اعتماد کردم با این آدم مشورت کردم کاملا پشیمانم از همه، به خصوص الناز عذرخواهی میکنم. اشتباه دیگه که من اینم بهش گفتم تو با رفتاری که کردی نشون دادی که آدم باهوشی هستی و از روز اول
گفت من رفتم به مسعود گفتم که لیدره. گفتم خب خیلی اشتباه کردی. گفتم تو از روز اول که اومدی اینجا داری میگی مسعود رفتم با اون اوکی شدم، رفتم مثلا همه چی رو میخوام به اون بگم و تو الان این حرفی که میگی الان شخصیت مسعود کار نداری، تو اون کاراکتر قدرت رو کار داری، چون که به خاطر اون کاراکتر قدرت میخوای خودتو حفظ کنی. من یه سوال از جفتتون میخوام داشته باشم، خیلی برام مهمه این سوالی که میپرسم، حداقل اگر قرار شب برم از اینجا اینو بدونم. از سروش هم پرسیدم، شاید درستش این بود من دیروز قبل از موقعی که با بچه‌ها صحبت کردم بیام با تک تک شما جدا صحبت کنم، ازتون بپرسم یک کلمه مورد اعتمادترین فردتون کی است. ولی هی می اومدم با تو صحبت کنم، فکر کنم متوجه شدید دیگه اینجا سر صحبت با چند تا سوال پرسیدم، ولی هی برای بازی صدا می‌زدم میرفتیم. مورد اعتمادترین فرد از نظر تو کیه توی ویلا؟ از نظر خودت، دیدگاه خودت. امیرسان. بله بله. امیررضا. یه سوال دارم. جانم. مورد اعتمادترین فرد توی ویلا کیه؟ خیلی بهش از همه نظر اعتماد. من روزا و مسعود رو واقعا خیلی مورد اعتمادم. من حفین یه نفر رو مسعود. اوکی. چطور؟ میخوام از تک تکتون بپرسم. شاید بعد این کار رو دیروز میکردم قبل از اینکه اون دوتا انتخابو داشته باشم، ولی میخوام اینو از تک تکتون بپرسم. 48 ساعت دیدم مرتب حواسش به منه، اونجا تنها بودم، پیشم اومد مرتب برام غذا چای یه چیزی هی بهم میومد. هم میخواستم به یه دید خوب بالانس میخواستم نگاهش کنم، همین که هم میخواستم به خودم این اطمینان رو ندم که این سفیده. من اینم از بغل ذهنم گذشت، یعنی فکر نکنم که حالا من یکی بیاد پام. نه من تو رو میشناسم، ولی نگاه تو رو هم من قبول دارم واقعا. این گزینه بهش اصلا فکر نکرده بودم، ولی از یه طرف دیگه میام تو نگاه اون، ببین توی برزخ خیلی خاصیه تو 2 روز دوم بیای توی جمعی که 10 نفر رو هم یه تعصب خاصی دارن، بری یه کاری رو انجام بدی و شاید اصلا خیلی‌ها قوه تفکر تو رو اصلا نداشته باشن. اینو هم باید ما در نظر بگیریم. همه نمیتونن اینو بگم. بعد ببخش محمد جان، من اینو میتونم بردارم جسارتاً دیگه 20 دقیقه فکر کنم شده. آره بعد باید برم بشورم صورتمو، بعد میرم. آره. و اینکه شاید همه مثل من و تو، حتی به الان خود من که فکر میکنم خیلی در مورد خیلی مسائل فکر کنم، این نگاه تو دیدگاه تو اصلا بهش توجه نکرده بودم. باحال بود اگه میرفت با همه صحبت میکرد. شاید هم یه سری ضعفا اون دیدگاه تو داشته باشه، یعنی با همه صحبت بکنه، یه بلبشوی خاصی تو کل جمع میفته. کسی که دم از تک به تک عدالت میزنه باید این کار شرط تک به تک میرفت با همه صحبت میکرد، به نظر من بلبشوی خاصی. نه تک به تک هم نه. خیلی مگه که میرفت تک به تک مثلا با 2-3 نفر، باز 2 نفر دیگه میگه اگه با 2-3 نفر وقتی از یه نه نظر رو راجع به همه میپرسید. من نمیگم میگفت که مثلا نظر راجع به الناس چیه، توسط مثلا میگفت مسعود نظر راجع به سروش چیه. من فکر می‌کنم ولی من فکر می‌کنم که در مورد تو جای درستی اومده بود. یعنی اگر صحبت نمی‌کرد تو احتمالاً جو گزینه هست. نه اصلا من اوکی ام، میگم که اصلا مسئله نیست. من دارم راجع به من شاید پیش خیلی بچه‌ها میرفت میگفتن که اوکی. خب همون ببین الان من دقیقاً دارم این به ضرر خودمه دیگه، ولی میگم کار درست این بود. حالا و باید انجام میدم. من تا حالا خزانه درستی ندیدم که بخوام این درست باشه. اینم در نظر بگیر. تا حالا کدوم تو خودتون تونستید خزانه درستی برگزار کنید؟ به نظر من نشد. آخه خب ببین یه باگی تو تمام خزانه، هیچ کی نمیشه همه بعد از خزانه راضی باشن. اصلا این یه چیزی. نه اصلا من کاملا حرف تو قبول دارم که نمیشه همه راضی باشن، ولی شما طبق یه فکتی میتونی یه نفر رو حذف کنی یا یک نفر رو بیاری بالا و ایشون به نظر من بدون هیچ دلیلی این انتخابا رو کرد. حالا مثلا من توسط میگم که اوکی مثلا حالت منفعل داشتی بازی، اوکی میتونست جزء انتخابا باشه، ولی اون نفر دیگر رو اصلا میدونی چی به من میگه که من رفتم راجع به الناس پرسیدم، میگن که چیزه تو بازی هیچ اکتی نداره، هیچ حرفی نمیزنه. از کی پرسید؟ از ما یعنی؟ همین گفت، یکی از بچه‌ها گفته. بعد چی گفتن؟ نه گفت همینو گفتم. گفتم منو با اون روبرو کن تا بهش بگم. ببین شدیدترین برخورد و دیشب با من سروش داشت، درسته؟ اصلا با اون نگاهی که داشت برای من تپش قلب گرفتم واقعا.
یعنی هیچ کس حق نداره با یه دختری همچین رفتاری داشته باشه، یه همچین خشمی اونم جلو این همه دوربین نشون بده که یه من حس میکنم الان بهش اسلحه بدی شلیک میکنه. در این حد خشمو دیدم. یه لحظه هنگ کردم، اومدم جنگ، یه مسابقه، یه بازی، یعنی یه لحظه شوک شدم. و از سروش میتونم بگم هر چیزی رو برای امروز انتظار داشتم، حتی جواب سلامم نده، ولی همون دیشب نذاشت صبح بشه. دیشب اومد بابت رفتارش عذرخواهی کرد، گفت من تند رفتم، احساساتی شدم، الناز برای من خیلی مهم بود. امروز جدا صحبت کردیم، دوباره عذرخواهی کرد و من کاملا پذیرا بودم عذرخواهیشو. با هم صحبت کردیم و این حقو به اون میدادم، به مسعود میدادم. آخرین نفری که میتونستم برای این همه گارد بهش حق بدم روزا بود و بیشترین گارد رو من گرفت. متوجهم. یه نظریه اشاره که تهیه کننده ها میارن و نفراتی که آوردن و من نمیدونم قصد و غرضی پشت این ماجرا هست یا نه. و اگه این دو نفری که آوردن از روزی که اومدن یه سری گاردن نسبت بهشون گرفته شده که خودم رو یکیشون اصلا 100 گارد دارم. خب و اینه که من اگه طبق این ماجرا باشه باید با یه پلن برم جلو. دیتای دیگه ای که هی داره به هم گفته میشه اینه که تو داری تیم جمع میکنی و از این لیدر بودنت نظرت خیلی برای من مهمه، راجع به همه چی میام با تو مشورت میکنم، ولی اینکه نظرتو بخوای غالب کنی توی همه ماجراها من حس میکنم همچین چیزی، یعنی همچین دیتایی گرفتم و این میشه یه بحث دیگه ای ماجرا. و من دلم میخواد که راجع به این دوتا من تکلیفمو بدونم که اصلا باید چجوری بازی کنم تو این داستان، چون من اصلا نمیتونم که با تو بیام بشینم بگم بخندم بعد برم پشت بزنم. من مشکلم اینه که من نمیخوام تیمی باشه این قضیه. و یکی از مهمترین دلایلش هم دلیلیه که مثلا دیشب اون اتفاق افتاد و امروزم مثلا امیررضا دوباره اومد روی من، در صورتی که افراد دیگه‌ای داشتش که این کارو بکنه. ما دیشب اگه خاطرت باشه تا یه تایم خیلی زیادی اونجا داشتیم صحبت می‌کردیم و اصلا ما میدونستیم که فردا اصلا قرارشون بره خزانه یا اصلا اگه میخواد بره چه چیزی ازش سوال کنم. پس این عملا منتفی میشه که امیررضا بخواد با من صحبتی کرده باشه تو این مورد یا نظر من. بعد فکت داره. من اگر قرار بود یه همچین نظری من داشته باشم، یعنی امیررضا از رو نظر من این کار میکنه، من هیچ وقت رو دیروز سیو نمیکردم. من حتی دیروز وقتی که اومده این کار کردیم من خودم مطمئن بودم که این اتفاق میفته و اصلا برام مهم نبود، میدونستم تو به ناز رای میدی. من حتی نظری که دادم اونجا بر اساس نظری بودش که دوست داشتم تو توش رضایت تو توش باشه، در حالی که خیلی راحت وقتی که آیسا اومد به من گفتش که سروش میتونستم بگم باشه هر چی که دوست داریم، کاری که به بقیه گفتم هر چی که دوست داری رو بکن. این یه فکت. در مورد تیم بیرون که حالا این جمله که نمیدونم 2 نفر کارگردان آورده و از این حرفا که جدید اومدن و اینا یا مثلا تهیه کننده آورده، من واقعا اینجا جلوی دوربین دوست دارم بگم نه از روزی که اول اومدم اینجا، چون من از یه تیم مقابل اومدم، یعنی معرفی شدم، ازم معرفی که بهم زنگ گفتن همین برنامه است شما میتونی بیای، که به کارگردان صمیمیتی داشتم. اون برم الان 2 نفر اومدن که امکان داره از اون ور باشه. از روز اول یه جوری به خود من القا شده بود راستش تو این برنامه. این خیلی مهمه جلوی دوربین بگم. فکر میکنم که دارن در تصمیم گیری ها دخالت میکنن. بعد از اینکه تو اومدی و با محسن یه فکت غلطی دادی، امیرحسین رفت بیرون و من از اون روزی که امیرحسین رفته بیرون واقعا اصلا نمیدونم، چون فکر کنم اگه امیرحسین میموند اصلا بهترین دوستم امیرحسین میشه. توی چیزم همش با هم در ارتباط بود. و یه گارد خاصی نسبت داشتم، من به پشت صحنه داشتم. همش فکر میکردم که یه اتفاق غیره مگه میشه این 2 نفر نباشن، بعد اینا برن بیرون و این فکر تو ذهنم. بعد این تموم شد. تا خودت میدونی تا امروز
اینو دارم میگم که اون بچه ها هم اتفاقا بدونن، حتی آیسا و دانیال، من به هیچ عنوان کسی نمیتونه رو من تاثیر بذاره، هیچ احد و ناسی. بازی من دارم بازی میکنم، بازی من قابل پیش بینی نیست. من روز اول اومدم به دانیال گیر دادم، بر اساس به خودش هم گفتم گفتم بر اساس چیزی که به من القا شده بود، یه احساسی که همه فکر میکردن که ایشون تازه اومده، حالا نظرش این بودش که امکان داره چون بعداً به ما اضافه شده قرار بوده با یه جهتی بیاد تو بازی. من روز اول بهش گیر دادم، بعد دیگه کارش نداشتم، رأیم که گفتم دادم که اگر میخواستم در یک تیمی باشم، خب این خیلی ساده است، میتونستم اون شبی که میخواستم برم اینجا رأی بدم بیام با یکیتون صحبت کنم، میگم بیاد با هم بریم رأی بدیم بهش. این امکان برام وجود داشت. تا امروز نشده هیچ نظر انفرادی بدم برعکس چیزی که فکر میکنم تو فکر میکنی. تا حالا نشده کسی بیاد هر کی رفتش خزانه اومد ازم سوال کرد، ازم نظر خواست. تو خودت سر جریان الناز چیز من نظر خواستی. میخوام جمله‌مو در مورد این مسئله بدونی که به چی گفتم. میخوام اینا رو برات فکت بیارم. چی وقتی اومدی اینجا گفتی مسعود روزی که تبسم رفت رای داد جای تو، گفتی به من گفتم باید بین سحر و الناز یکی رو انتخاب کنم. سحر دوست صمیمی من بود. اگه من قرار بود تیم نگردم باید کسی که به من نزدیک‌تر بود نگردم. بهت گفتم داداش برو هر چی که دوست داری دلت میگه بگو. و من با دلم دارم زندگی میکنم، امکان نداره چیزی غیر از این باشه. روزای اول اتفاقا من فکر می‌کنم القا شده بود که من گارد گرفتم نسبت به کسی که جدید اومده. من اون قلبی من آیسا اومد با هم اومده بودم، به آیسا احساس بدی نداشتم هیچ وقت، ولی احساس خوبی هم نداشتم چون میدیدم خیلی میخواد بهم نزدیک بشه، با هم دیگه حرف بزنیم. برای خودم یه درصد احتمالی گذاشتم، گفتم شاید مثلا با یه قصد و غرضی اومده. از اون برم صحبتاشو با فکت در مورد دانیال بهش گفتم و الانم مثل بقیه که شما هستید می‌بینی باهاشون رفتار میکنم. پس نه من این برم نه اون برم. تا حالا نشده من بیام کسی رو تیم بکنم بیاد رای. من خودم یک رای دادم دانیال بوده، اونم نظر خودم بوده و نمیخواستم القا کنم. حتی دیروز بازم دارم یک حرف تکراری میزنم، حتی دیروز که آیسا اومد به من گفتش که مسعود از بین پسرایی که انتخاب کن. من برگشتم گفتم که من نمیتونم کسی رو بگم. گفت به من اعتماد کن. من فهمیدم احتمال 90% منو میخواد بیاره بالا. کمترین کاری که من میتونستم اینجا بکنم اینه که بیام به رزاک بگم که اونجا به بهترین رفیق منه، بیام به تو بگم، بیام نمیدونم به هر کدوم از بچه‌هایی که با هم صد هستن بگم که میدونی 4-5 تا همونه که دیشب رای بگم که حواستون باشه امکان من میام تو رای گیری. اما نرفتم این کارو بکنم. تیم سازی یعنی که شما ذهنت همش مشغول این باشه که دنبال مسئله باشی، هی آدما رو راضی کنی یا به آدما یه وای بدی مخالفشون صحبت نکنی که اونا بیان. ولی من اصلا همچین آدمی نیستم. اینو کاش اتفاقا به جای اینکه از من بپرسی برو بقیه بچه‌هام سوال بکن. من میدونم که دمت گرم که اومدی حرفو بزنی. اصلا من نمیدونم تیم کارگردانی، تیم تهیه کننده یعنی چی، وارد این مسئله هم نمیخوام بشم. بازی من امروز میتونه باب میل تیم کارگردانی باشه، فردا میتونه باب میل تیم تهیه کنندگی باشه. اصلا برای من هیچ فرقی نمیکنه. دیروز من با آیسا درگیر بودم، امروز با دانیال درگیر بودم، امروز با دانیال حرف میزنم، دیروز با دانیال نمیدونم دعوا کردم. من بازی خودم میکنم، برام هیچ فرقی نمیکنه. تویی که همه فکر میکنم میخوام بدم بیرون و من ازت محافظت کردم، تو اومدی بهم رأی دادی، درسته یا نه؟ و اومدم اونجا باهات حرف زدم. پس اینجا این گزینه کاملا به نظر من نمیدونم اصلا منسوخه، یعنی اصلا نمیشه. من تو بیرون بازی کسایی که دارن الان انتخاب میشن به نظر من دیروز خیلی ساده است. کسی که رفته امروز خزانه چی شد؟ بازنده ها، درسته یا نه؟ من اگر امیررضا رو به امیررضا میباختم الان من اونجا بودم. اما من چطوری میتونم بیام اینجا بازی کنم؟ اصلا تیم من کیه؟ من کی اومدم در مورد تیم صحبت می‌کنم؟ تیم خودت. اینا سوالاتیه که باید بذاری جلو، در موردش فکر بکنی. ظاهر ماجرا شاید این باشه به نظر من، نمیدونم تو چطور به این نتیجه رسیدی. اما من اینجا یه سری افراد هستن که بودنشون برای من اولویته. روزا بودنش برای من اینجا اولویته. 100 بار دیگه هم بشه، هر جایی که لازم باشه اولویت باشه، من روزا رو نگه می‌دارم حتی اگر به ضرر من باشه. حالا میخواد بقیه ناراحت بشن، خوشحال بشن، نمیدونم فکری بکنن، هر چی. من نمیتونم که به خاطر اینکه شما نظرت اینه، مثال دارم شما که شما نوعی نظرت اینه که من امروز دارم خلاف نظرت راه میرم، این
بعد بشه دو. الان تو فکر کردی که امین رضا اومد بهت اینو گفته، شاید مسعود یک حرفی زد. مگه من اصلا میدونستم قرار چی بپرسن از تو اون؟ یعنی من اگه قرار اینجا باید صحبت حسبی میکنم، تو که میدونی از اهلش نیستم حرف بزنم. پس این کلا منسوخه. من با هم دیشب تا دیر وقت اینجا داشتیم با امین رضا خودمون داشتیم حرف میزنیم، بعدم که دیگه خوابیدیم. پس بعضی ابهامات و با یه جستجوی ساده، حالا این که اومدی با من حرف بزنی از دلم بپرسی، من میگم کارگردانی تهیه کنندگی رو بذار کنار، چون از اولش هم خودمون بودیم ریدیم تو بازیمون. ببخشید باید در مینو بهت میگم، از خودتون شروع شد تا رسیده اینا به خاطر اشتباه. من خودم کسی بودم که زندشو داشتم سایشو دم نیست، بازی رندوم، ما میریم اون تو، هر کی به عشق اون چیزی که تو دلشه داره تصمیم میگیره. دیروز من یه نظری داشتم، تصمیمش امکان داره به ضرر تو، به پری روز یه نظری و شما داشتید، کسی که داشت میرفت بیرون دوست صمیمی بود. باید اینو بپذیریم، نباید دنبال چیز دیگه ای باشیم. اگه هم قرار باشه اتفاقی بیفته برای بعدش اکتیم. من اصلا فکر نمی‌کردم امروز با دانیال صحبت بکنم با هم به یه نقطه اشتراکی برسیم، ولی من دیدم اونجوری هم نیست. به خودش هم گفتم من اونجوری هم که فکر می‌کنی نیستم. دیدم داره برای خواهرزادش گریه میکنه، خودت دیدی اصلا بدون ناخودآگاه من قلبم اینجوریه. من گفتم کیه، برای چی داری گریه میکنی؟ منم نوازشش کردم و دلش در آوردم، بهش گفتم چیزی که بدون من درسته تو این بازی یه حس بدی ازش گرفتم، باهاش صحبت کردم، حتی بهش توپیدم. اون لازم دیدم از نظر خودم برای جمعی کاری انجام بدم که حداقل همینجوری ادامه نده این موضوع که باعث ناراحتی دیگر. شاید من اصلا کاری که کردم دیگران هیچ وقت این کار نکنن، چون من با این رفتارم اومدم با چیز برخورد کردم به خاطر چند نفر دیگه. 2 تاشون اومدن گردن گرفتن، یکیشون اصلا نیومد گردن بگیره، اصلا برعکسش هم ننداخت که اسمم بردم، تبسم بود. با توی رپورتاج گفتم، همه جا گفتم و بعد از این هم بودش که با تبسم نمیگفتم برام بد شده بود، خودش میدونه که من چقدر ارادت دارم بهش، ولی دیگه برام حرفاش رفرنس نداشت. حالا امکان چون خیلی اختصاصا در مورد این مسئله صحبت کرده و جلوی چند نفر باز، ولی اگه ابهامی داری فکر میکنی که مثلا چیزی باید توضیح داده بشه، ببین منم مثل تو این بازیم و تنها کاری که بلد نیستم اینجا بکنم اینه که بخوام برم با این اون صحبت بکنم، این کار انجام بدم. که اگر بخوام این کارو بکنم باید تاثیرش توی برنامه باشه. من اگر قرار بود تیم دوست میام دیشب اینجا 3 تا رای نداشتم. تیم من کی میتونه باشه؟ من میتونه باشه به نظر دیگه کسی نمونده. روزا هست، من گفتم هر کاری بکنم من روزا رو اینجا نگه میدم، حتی که خودم برم بیرون. اصلا تو شاید ناراحت بشی از این حرف من، ولی من این کارو میکنم. یعنی اگه همونجور که دیروز بین الناز و با چیز تو رو انتخاب کردم، ولی بین روزا و تو برسه من روزا رو انتخاب میکنم. حقیقتا من دارم رو جلوت میگم، تو هم شاید بین من و روزا یکی دیگر رو انتخاب بکنی، نمیدونم. حرف من یه چیز دیگه، حرف من اینه که اصلا تو فکر نکن من تو تیم کسی هم. من واقعا بازی جاریمو دارم انجام میدم، واقعا از ته قلبم. اگه قرار بود برای نمیدونم به سبک کارگردانی بازی میکردم که نمیومدم دیشب آیسا رو دلداری بدم. دیشب تنها کسی که موند و شما همتون ناراحت بودید از آیسا، خودت که دیگه داشتی میترکیدی و من یه لحظه احساس کردم آیسا اینجا تنها مونده و اون کاراکتر من این بوده که باید طبق چیز، حالا اسمم لیدره یا اینجوری حمایت کننده است یا یه شخصی که یه جوری دیگه میکنه، این بود که وایسم باش 2 کلمه حرف بزنم. خب اونم یه دختره، حالا به هر دلیلی وارد این چالشه شده، من نمیتونم بیام تناش بذارم بیام و وایسم بهش گفتم آروم باش، اوکی باش، من تمام اینا رو به توضیح میدم. امروز صبح هم حتی رفتم باهاش صحبت کردم، همه اینا رو گفتم. یعنی برای من چیزی به اسم تیم وجود نداره مگر اینکه بهم القا بشه. به من این القا نشده که بخوام بهت بگم تیمی وجود، از نظر من وجود نداره. حالا باز اگه صحبتی هست. نه، این دیتایی که بهم رسیده بود این بود که اینطوریه و خواستم بیام راجبش باهات صحبت کنم، همین صرفاً که ببینم قضیه چه خبره، چون نمیخوام ناآگاه باشم و از ناآگاهی یه سری تصمیم اشتباه. برای من ما تیم یعنی هممون، اما شاید در این تیم برای هر کدوممون اولویت‌های مختلفی داشته باشیم، بین خوب و خوبتر، بین دوست و دوستتر. من اینجا خودم به شخص امروز که اینجا وایسادم دیگه دشمنی نمیبینم، برام دشمن که اصلا رشت رقیبی نمیبینم واسه خودم، اصلا دارم بازیمو میکنم.
نه آیسا نه دانیال که اون به قول شما تازه اضافه شدن، نه تو بچه‌های خودمون، هیچ کدوم. برای من همه الان تو یک چیز قرار دارن، ولی روزی که برم تو خزانه قطعا برای خودم یه اولویتایی میذارم و تو هم یه اولویتایی داره. امکان داره تو دیگه به اولویت من باشم نسبت به همه، امکان داره بین تو و شخص دیگه اولویت تو باشی، بین تو و شخص دیگه اولویت تو نباشی. این خیلی دیگه ملموس و کاملا چیزیه که ما همش تجربهش کردیم. من میفهمم. شب قبلی بودش که الناز و با تبسم با هم نشستم با دلایل خودش و کاملا برام قابل احترام بود. سر رو حذف کردم و کاملا قابل احترام بود. دیدشون همون بود، چیزی نیست. نامه تو کی نامه نخونده دوستان؟ آیسا بفهم. سلام. علیکم سلام. توجه داشته باشید که داخل بعضی از بادکنک‌ها پول و داخل بعضی از آنها خالی است. سعی کنید نشانه گیری خوبی داشته باشید، در نظر داشته باشید نتیجه این بازی مهم است. کدوم بازی نتیجهش مهم نبوده. من از پشت میخوام بزنم. شب برو بریم. ایول. برو دانی. سروش برو. من دوربینم ضعیفه. علالایی بزن میخوره بهش. دیدی؟ آفرین. چیو دیدی؟ بچه الان من میزنم رو پشت بوم. دانیال فیلم بردار رو بردار. چش فیلم بردار. آقا فیلم بردار. بزن. برو بری کله. دیدی رفت پایین کورم. حالا که به بالا بخوره. این دیدی همین نوکه. چه بازی مسخره ایه. وای بابا. وسط بازی سحر اومد. قشنگترین سورپرایز، بهترین خوشحالی واسم اومدن سحر بود. خیلی خوشحالم که اومده. درسته که الان فکر میکنه باعث و بانی بیرون کردنش من بودم، ولی همین که اومد خیلی عالی بود. خوشحالم که اومده. فقط یه چیزی بهم نچسبیدن. اومدنش دیدم ازم خیلی ذوق کردم، ولی خیلی نگاش کردم تو صورتش یه قامی داره، نمیدونم من اذیت میکنه. هرهایم چی میشد بچه چیزش؟ خدایی خیلی حرکت جالبی بود. من خیلی دوست داشتم که با سحر بیشتر آشنا بشن، بیشتر با هم بازی بکنیم. من داشت میرفتم رای خوبش ندادم تا وقتی برگشت خیلی استخور بهم دست داد. حقش بوده توی این بازی بمونه. خیلی تلاش کردیم واسه این بازی. از تبسم مستشار می‌کنم. خیلی خوشحالم که اومده و من اینجا تنها نیستم. شما دیگه الان من به بعد قرار بود یه دختر تنها باشم اینجا و توی اون اتاق با اون بزرگی دفت کنم. برگشتی الان؟ بله. خوش اومدی. خیلی خوشحال شدم از اومدنش و نکته جالب ماجرا برام موضع سحر نسبت به هومنه، چون هومن رأی به خروجش داد. آره احساس خطر، احساس این که خب سحر فکر میکنه که من اونو بیرون کردم، رأی بیرون دادم بهش. نمیدونم که این مسئله میتونه موجب چه اتفاقاتی بشه، ولی قطعاً شرایط رو جذاب‌تر میکنه، هیجانی‌تر میکنه. در آینده که سریال رو ببینه، رپورتاژها رو ببینه، فیلم رو ببینه، متوجه میشه که واقعیت چی بوده. چطوری خوبی؟ قربونت برم. بازی داشتی می‌کردی؟ آره. مرسی عزیزم که رفاقتتو ثابت کردی. البته واقعا دوست نداشتم، انتظارشو نداشتم اصلا.
خوشحالم از اومدنم پیش بچه‌ها. دلم خیلی براتون تنگ شده بود. ما هم همینطور. اما دوستم نداشتم واقعا که به خاطر من خودشو حذف کنه. دمش گرم واقعا. یا جات خیلی خالی بود. دیدم هاشم ایدو رو برا بود. حد زدم گفتم به چش فرستاده اینجا. من هاشمو دارم که خوب بود. روزا میزنه. تو کار نداشتی. میزنه. هاشم دیروز اینجا گریه مادرم میخوام اقعد گریه کرد. کیف خانومو بگیرین. آب حوله. من واقعا دو تا زدی. این بری هم میشه. شاید بگیره. شاید بگیره. 4 تا افتاد نه. پول زدی. برو. ماشاءالله. شما ماشاءالله. برو بزن تو. آی آفرین. یه ضربه. یه هم بفرست قبلش. یه ضربه. خیلی ولی خوش شد زدی. مال تو چقدره؟ مال من 5. قانون بازی عوض شد. اونایی که پول گرفتن دیگه نزنن. نوبت ما. باریکلا. عالی. دوستان عزیز سالمی؟ کجا خورد؟ دوستان عزیز همکنون آهو. آلندلونی. ای برو. عالی. سلام نبود. ماشاءالله. $200 هم نمیدم. برو الان. دانیال میتونی بری وایسیم اینجا. حتما بیا برو. داری فشار میدی؟ بالا. قرآن بکاری. منو انگار خودم زدم. بچه انگار همش توش پوله. با خدا. بچه زود قضاوت کردی. خودتی. این حسابه. برو بردار. این بادکنه که خوب جنس خوبی گرفته بودن نترکی. من با دقت زدم نخواد اینجوری بزن شاید بخوره. اشکال نداره. پشت خالی کنی سروش میزنه. شما. ای بچه‌ها یه قتلی امروز کجا رفت؟ ماشاءالله. 100 تا هم دست ایشون دارم 200. ماشاءالله. مسعود بزنم. دقیقا همونجا ساعت اینو در نظر بگیری نه اینجاست. اینو در نظر بگیری. دقیق. شلب. سب کن دقت کن قشنگ. دستت اینجا بگیر. آفرین. ایطوری. اشلا. چی؟ دیدی؟ باریکلا. نه خوبه. دقت کن. من دارم. ماشاءالله. این مرکز این همه دارتا رو بیار. آره خوب میزنه. دوربینش امروز کار کرده. برعکس. در ریشاشو زد. خانم دقت. یک کم دیگه انگشتم وقتی بونم باید. قشنگ نشونه برو بریم. هولم میکنیم بوی خدا هولش نکنیم. یلا بزن. اومم بسته بزنه دیگه. کارش دارم بابا. آفرین. خوزی هم بهش داد. با رقص من یواش سر زدی. اونجا خالیه به خاطر همینه. مهم اینه که همه زد. ماشاءالله. نامه اومد. امیدوارم بهتون خوش گذشته باشه. ما جوابمون رو گرفتیم. ممنون. خب تو بگو چقدر؟ $100. شما $0. $100. من 0. $50. منم $50. $50 هم هومن بهم هدیه داد. نوش جونت. شاباش که بوده. منو بیرون کرد به من یه جایزه داد. یکی هم یه ذره در بیاد. امیررضا تو چی؟ میگم حالا گفت این پولا رو مثلا چقدر بردین آخرش نتیجهش مهمه. به نظرتون چیه؟ حالا مثلا شما بردی؟ یعنی بدبختم. شما چی؟ من نبردم. شما؟ فکر کنم احتمال زیاد مسعود و دانیال برن خزانه فردا. نه اونایی که نبردن چون خزانهشون رفته امشب حق رأی ندارن فکر کنم میتونیم بریم تو رأی گیری و بقیه بتونن رأی بدن. یه دلشوره‌ای دارم. نمیدونم چرا، چون بازی که کردیم
جزء خروجی بازی ها معمولا به خزانه یا رایگیری ختم میشه. جدیداً یا آیتم ها اینجوری شده، اونم برام خیلی جالب بود. احساس میکنم که بین من و برای من و دانیال یه اتفاق خاصی قرار بیفته. نمیدونم کجا، یا تو رایگیری باشه یا فردا خزانه بره. نه فکر نکنم، فکر کنم خزانه فردا باشه. خزانه انتخاب در کنن این کار دیگه آره این نمی‌کنن نمی‌کنه. که. در نهایت هر بازی تاش واقعا سخت‌ترین چیز برای چیز برنده ها بوده، ولی الان 3 نفر مساوی شدیم دیگه. خیلی عجیبه برام که کاملا به صورت تصادفی این اتفاق افتاده برای کسایی که خزانه نرفتن و واقعا اصلا همینجوری موندیم و خیلی مسئله عجیبیه. 3 نفر احتمالاً البته اگه هم برین دیگه من باید میرفتم دیگه. خزانه تو و دانیال دیگه باید برین دیگه، چون دیگه روزای آخره دیگه، چیزی نمونده. 4 تا بادکنک رو نتونستیم بتر کنیم. این زدیم ولی نخورد. خدا میدونه چه خبره امشب، ولی اگه حذف شدم بدونیم که اینا منو حذف کردن. دست آخر دیگه گفتم آقا برای من ماشین میگیرید؟ گفتن نه. مثلا که حالا یه قانونی دارن که دخترها رو شب نمیفرستن، گفتن جاده خطرناکه و اینا، دیگه نمیفرستیمتون، صبح میفرستیم. خیلی هم دوره، آره مثلا تو شب را بیفته 4 صبح میرسی. بعد حالا بچه‌ها شب قبلش هم که گفتم بیرون بودن دیگه، کشتی یات بودن، کلیدم نداشتم. حالا البته به لوکاس گفت، چون میدونستم هضم میشم، به لوکاس گفتم کلیدو بذاره بیشه مثلا نگهبانی و اینا. بعد خود دیگه نفرستادن، گفتن صبح میفرستیم دیگه. حالا فکر کنم اون ناراحتیه بود و مثلا اونجا خلوت و آدم دلش هم میگیره دیگه. خوابیدم و صبح بیدار شدم که مثلا برم، گفتم خب حالا ماشین برای من میگیرید؟ باز گفتن نه، مثلا باید وایسیم دیگه، حالا از امشب دیگه حذفی داریم هر شب طبق خزانه ها، حذفی بعدی بیاد. حالا فکر کن 10:30 صبح به من اینو گفتن، حذفی بعدی بیاد که با اون بری. حالا دیگه هم که دیگه اومدن اینجا سر فیلم برداری، من تنها تو اون ویلاه. اصلا ویدیو فرستادین انقدر گریه کردم. اصلا به خدا نشستم همونجا تنها تو ویلاه، همینجوری در و دیوار رو نگاه کن. از این برم تو ذوق داری دیگه. حالا همه دوستام و مثلا همسرم و اینا بیرون و برنامه میگفتن لوکاس لحظه آخر میگفت بپرس ببین میای مثلا تا 3 و 4 هم بذاره این بودم. میگفتم مثلا نمیشه برم، اینا گفتن چقدر عجله داری وایسا. حالا نگو که احتمالاً میدونستن، به من نگفتن. میگفتن صبر کن. گفتم خب مثلا من بلیط بگیرم، لوکاس گفت بگیرم برات، نگیرم تیکت و اینا. گفتم وایسا دیگه، حالا الکی نگیر معلوم نیست دیگه. موندم فکر تنها تا ساعت 11 که اومدن. بعد دیدم با الناز اومدن و الناز هم مثلا سلام و اینا. سلام، تو اینجا چه کار میکنی؟ مثلا هنوز نه مثلا سلامی بده نه. الان فکر میکنه ماها تیمیم و پشت صحنه اوکی ما الان داره. تو چرا اینجایی؟ گفتم خب من باز الناز اومدی داری گیر میدی به من دیگه، واقعا بس نیست. من دیگه بیرون بازیام دیگه، چی دیگه از من میخوای؟ خودت هم منو حذف کردی. بعد میگه تو اینجا چیکار میکنی؟ من چه میدونم اینجا چیکار میکنم؟ خب باید دست خودم که نیست، میتونستم که میرفتم قطعا. خیلی خوشحال نبودم از موندنم اونجا. بعد من وایسادم، گفتن حذفی بعدی باید بیاد عین واقعیت که با هم بریم. بعید میدونم یعنی تو چیزی نمیدونی، یعنی فلان اینا. گفتم به خدا که من اگه چیزی بدونم هی دوباره منو به من استرس و اینا. دیگه نشستیم و صحبت گفتیم خب حالا میفرستینمون امشب. باز گفتن نه دیگه، شب دختری نمیفرستیمتون، فردا صبح میفرستیمتون دیگه. باز دیشب هم همینجوری گذشت و دیگه با اعصاب خوردی من خوابیدم و صبح بیدار شدیم دیگه خوشحال. گفتم خب دیگه میام. لوکاس هم یک شنبه تعطیله دیگه، سر کار نیست. الان میام زور میریم، حالا مثلا یه بیرونی با هم میریم، یه ذره حالا هوام عوض شه دیگه. زنگ زدم لوکاس دارم میام و فلان و اینا. النازم پیگیر بود که خب ماشین کی میگیرید ما بریم. یهو دیگه از مثلا بچهای پشت صحنه اومدن گفتن که شما پاشو آماده شو و بری تو بازی. گفتم برم تو بازی؟ و اصلا استرس گرفتم بیشتر. مثلا خوشحال شدم یه ذره، ولی دیگه دیدی وقتی از یه فضایی میری انقدر اینجا فشارم روم بود، گفتم مثلا برم دیگه چیکار کنم دیگه. اگه انتخاب شدم که نباشم اینجا دیگه قطعا هم حالا شاید خیلی مهم اینجا نباشه بوده دیگه. گفتم مثلا خب اوکی پاشو آماده شد دیگه. باز من استرس و بودو دیگه، حالا چمدونا رو وا کن، مرتب کن، فلان کن، لباسا رو پیدا کن. دیدی که چه جوری هم جمع کردم لباسامو. بعد دیگه النازم دیگه گفتن خب تو باید بمونی که حالا برات ماشین بگیریم، ولی هنوز الناز اونجاست واقعیت. چون فکر کنم بازم منتظرن که امشب حالا کسی اگر حذف بشه یا هر چیزی که الناز با اونا بره، یا حالا عوامل پشت صحنه که اومدن واسه کارهای شما دیگه. همین دیگه. ما با این خزانه که امیررضا داشت فکر نکنم امشب شما چیکار کردین؟ ما هیچ دیشب 2 تا حذفی بود دیگه. یکی تبسم که الان فهمیدیم به خاطر تو بود ولی به ما نگفته بودن. یکی هم آیسا رفته بودش خزانه سر اون بازی که جاسوسی که کردیم، اسم ساحل و زود حدس زده بود، برده بودنش خزانه. 2 تا آفر بهش داده بودن. حالا میخوای خودت توضیح بدم؟ نظر
حالا نمیدونم چه اتفاقی بیفته ولی من فکر میکنم حدسم در مورد خزانه فکر میکنم بیشتر میخوره یا امشب رای گیری. ستایی با هم؟ یعنی چی امشب رای گیری؟ ببین ما الان امشب رای گیری داریم درسته؟ که ایشون دو نفر نه گفتن رای گیری نمیدونیم. شما نیاز نیست بگید داریم تمام شد داریم و امکان داره منو با چیز باشیم تو رای گیری، حالا بچه ها رای بدن. امکان هم داره منو بین ما 3 نفر گزینه خزانه فردا انتخاب بشه که ایشون عملا نمیتونه باشه بین منو، بعد ما دوتا هم فقط نرفتیم. منو با یعنی منظورت اینه که اون 2 نفر حق رای، ایشون که رفته خزانه اونا فقط حق رای دادن ندارن. از امشب که شما باختین بین شما 3 تا ماهایی که حق رای داریم مثل من یکی از من مثل من اینو خیلی کم میبینم. فکر میکنم خزانه فرداییم. خزانه باید باشه چون فکر کنم یه چیزیه که میذارنمون تو معذوریتی که اتفاقی بیفته. ولی خیلی جالبه ها اصلا شما 2 تا با هم برین خزانه. خیلی جالبه که چطور تو این بازی به صورت رندوم ما 2 تا ما هر چیزی که اتفاق افتاد اینجا همه شانسی بود ولی درست از روزی که اولی که کلیدو برداشت شانسی سروش گفت عدد 2 شانسمه 2 رو برداشت. دوباره شانسی اون روزی که مثلا کارتا رو چیز کرد گفتش که الناز بود. من برداشتم که من بودم اولین نفر. اولین کارتی که برداشتم گفت برو خزانه. بعد دومی که سروش برداشت گفت الناز بره یا نمیدونم. چقدر خوب شد سر اومد بینا. خیلی خوشحالم. خوبه. خیلی خوب. نه من خیلی خوشحالم. من که داده بودش بیرون رایگیری یعنی حالا نه که داده بودمش بیرون که توضیح دادم تو دوربینا هم گفتم که ما همه رو ریختیم رو دایره. حالا دیگه هی تکرار کنم خیلی ثقیل میشه. نه یعنی رأیتون انگار بی اثر شد دوباره برگشت به بازی. نظر الناز بود سحر، نظر من نبود بیشتر. متوجه؟ یعنی ایشون کیس بعدی بودن روی حالا امشب رو چیکار کنیم؟ کسی میخواد رأی بده؟ نمیدونیم مثلا جریان چیه. جریان چی؟ رأی گیریه، هر کسی هم میتونه رأی ممتنع بده یا حذف یا خب چه میدونیم که تنها هستیم یا همه مثل دیشب؟ حالا مایی که داریم صحبت میکنیم دیگه ما خودمون در مزان اتهام. من واقعا نمیدونم باید تا اونجا تصمیم بگیرم. همیشه میذاری لحظه آخر. خب من هیچ وقت به کسی نمیگم بیا رأی بده. تا حالا همچین چیزی نبوده. من نمیگم بیا رأی بده، میگم نظرتون رو بگین. خب نظرم نمیخوام امکان داره نظر من سمت و سوی خودم باشه. شما میتونید نظر خودتو داشته باشی. یعنی برای خودم یه رأی امکان داره داشته باشه. پس من تو رو حذف می‌کنم دیگه از این جوابا به خزانه فردا هم نمیرسه. احتمالاً میگه شما ست حق رأی هم نداره، اون دو تا هم ندارن. نه دیگه امشب با سحر و روزا. فکر کن سحر رو بیارم بگن کیو مقصر می‌دونی، همه رو حذف می‌کنم. من به من رأی میدم. برم باش حرف بزنم. برو آره دلش راست. نمیدونم واقعا، منم نمیدونم باید چیکار بکنم. یعنی یه دونه رأی خوشگل بودی برای من. اصلا زدی خراب کردی. ولی با من نشستی صحبت کردی. تای کاری کردم باهات صحبت نکنم. اینا به بچه‌ها میگم قبل از اینکه شما اصلا چیز گفتم اگر 1% کسی جواب من اصلا باهاش رفاقتی جور نمی‌کنم. که بگم تو خاموشی زدم. آره این نقطه ضعف من دیگه. الان دیگه من دیگه سفیدی در روشنایی هست. فعلا احساس می‌کنم که نمیزنم. فعلا تو از نظرم رفتید. یه چای با هم اگه قرار باشه مثلا واقعا تو فورس بذارنمون بین ما 3 تا یکی رای بدین، شما به کی رای میدین؟ ما 3 تا. شما 3 تا. نه ما 3 تا باشیم، بچه‌ها به ما رای بدن. دارم از الان باید بگم کدوم 3 تا؟ ما 3 تا. ما 3 نفر میگیرن. یعنی شما 3 تا باشین بیان مثلا مثل دیشب اصل بگه بیان که من به یکی از شما 3 تا رای بدم. الان نمیتونم بگم که. باش. خدا رو شکر. امروز خیلی حالا حرف این شدش. تو هم الان اومدی زیاد فکرتو درگیر نکن. فردا میشینیم کامل با هم دیگه صحبت میکنیم. اینطور. همون بهتر نبودی دیشب در این حد بهت بگم. من می‌خواستم چیکار کنم؟ بین مسعود به الناز می‌خواستم رأی بدم، بعد میگفتن تو به خاطر اینکه الناز نه دیگه من اگه بودم همین جوریش الناز میگم مثلا یه جوری با من در افتاده بود، بهش هم توضیح دادم، با کینه داشت منو نگاه می‌کرد با چشاش. یعنی مثلا نظرش بود به مسعود رأی بدی؟ بین تو و الناز معلومه که به مسعود رأی نمیدی. گفتم ببین من بین تو و مسعود همون جام که داشتم رأی میدادم گفتم دو تا کسی الان جلوی من قرار گرفتن که واقعا واسه من سخته. الناز من تو دخترها خیلی دوست دارم، مسعودم تو پسر
فردا انقدر پشت من در اومده واقعا ازت معذرت میخوام، مسعود رو انتخاب میکنم. منطقی همون چیزی که من از روز اول دارم میگم اولویت و فلان دیگه. ناراحت شده بالاخره اولویت بندی داره دیگه. اصلا یه چیزایی برگشته بوده به اون روز ما دخترانه تو اتاق صحبت کردیم، به من برگشتش گفتش که هومن نمیدونم عجیبه واسه من، احساس میکنم دو شخصیتی چه جوریه فلان، تو میشناسیش چه جوریه داستانش، که من تعریف کردم گفتم من با هومن همچین داستانی داشتم، با هومن به مشکل خورده بودم، یه سال قهر بودیم، با لایف استایلش حال نمیکردم، با اون شخصیتش الان عوض شده، خدا رو شکر که مثلا همین جوری باشه و عوض شده باشه. حالا تو برنامه ببین تمام اینا رو رفته بوده به هومن گفته بوده، حرف دخترونمونو. هومن چی گفت؟ ناراحت نشد؟ هومن توی اتاق خزانه برگشته بود و گفته بود روزا واسه من سفیده، اون گفته روزا واسه سفید نباشه. شب که داشتش خدافظی میکرد هومن بهش برگشت گفتش که تو حتی از روزا هم واسه من سفیدتری، و این فکر منو خیلی تا صبح درگیر کرد که صبح با هومن صحبت کردم، گفتم دلیلش چیه؟ گفت دلیلش اینه. واقعا خیلی زشته که وقتی ما دخترونه میشینیم با هم دیگه صحبت میکنیم، تو از من یه سوالی میپرسی و اونو بر علیه خودم ازش استفاده میکنی. الان این چیزایی که دارم میشنوم احساس میکنم خیلی با سیاست و پلن مثلا اومده جلو و این اصلا قشنگ نیستش، چون من خیلی بهش اعتماد کرده بودم و دوباره یک بار دیگه توی این بازی یه نفر دیگه من ضربه خوردم برای اعتمادی که کردم. هومنم گفته پس بذار من برم به روزا بگم چرا پشت من همچین حرفایی زده. بعد برگشته گفته نه وایسا به وقتش من بهت میگم چی کار کنی. داشته پشت واسه خودش سکوت پلن میچیده. هومن میگه که من انتخابم سروش بوده ولی الناز گفته سحر. آره من به هومن دقیقاً من به هومن گفتم هومن من دارم تو روی خودت میگم، من و تو با هم قهر بودیم، یه سال قبل برنامه با هم دیگه تماس گرفتیم، با هم دیگه معذرت خواهی کردیم، در صورتی که من مقصر نبودم و شما مقصر بودین، من باهاتون قهر بودم دیگه. چیزی بوده که گفتم به بچه‌ها. حالا این که میاد از اونی که با من صحبت میکنه سوء استفاده میکنه، میاد به تو میگه مثلا از همه چیز جمع میکنه، واقعا متاسفم براش. میگم مثلا منم هومن الان امروز بهم گفت که انتخاب مثلا من تو سروش بوده، بعد اون گفته سحر، مثلا از این ناراحت شدم که خب اوکی الان مثلا خب سروش هم 2 نفر 3 نفر رو داده بیرون. حالا به قول شما الان آیسا میگه اول روش مثلا گارد داشتین، الان مثلا باور کردین که آقا اوکی شده سفید شده. چرا مثلا میدونی چی میگم؟ چرا از نظر الناز من برای سفید نشدم؟ یعنی من مثلا این همه ثابت کردم دیگه واقعا هر کاری که کردم، مثلا چرا باید دوباره هنوز مثلا به خاطر اینکه سر تیم کشی بوده پشت، ما نمیفهمیدیم تیم تشکیل داده بودن، تبسم و الناز و اونور سروش هم الناز کشیده بوده سمت خودش. الناز قبل از رفتن با من صحبت کرد و گفت که اینجا یک بازی را افتاده که مسعود شروع کرده تیم کشی و داره تیم آپ میچینه و خودش رو شخصیت خوب داره جلوه میده و داره به هدفاش نزدیک میشه و داره تیمش رو بزرگتر میکنه. این یه دیدگاهی بود که به من داد. من یه سری دیتای دیگه هم از بقیه بازیکن‌ها گرفتم در مورد نفراتی که جدید اومدن و من کاملا دارم روی این دوتا فکر میکنم و حتی امروز رفتم با مسعود راجع به این ماجرا صحبت کردم، در صورتی که نباید میکردم. من نمیخوام با سیاست بیام جلو. من تنها سیاستی که اینجا تا الان به خرج دادم راجع به آیسا بوده، چون اون داره اینجوری بازی میکنه. سروش سروش بود دیشبم به چیز رای داد دیگه، به رفتن مسعود رای داد. حالا با هم صحبت کردن، حلش کردن، تموم شد. گفتش من نمیتونستم، منم گفتم درکت میکنم. خب تو اینجا با تبسم با هم تیم بود. آره گفتم خب منم درکت میکنم، رفیق صمیمی‌ترت اینجا به مسعود الناز بوده دیگه، چون با هم دیگه همش در ارتباط. من حتی چیزایی فهمیدم که سروش و الناز با هم قبلا دوست بوده. و اینو نگفته بودم. حتی هومن به من بهش گفت الناز، من الان فهمیدم منو میشناخته. من نگفته بودم و تو باید کاش مثلا من اصلا نمیخوام چیزی بگم، کاری ندارم، ولی مثلا به جای مسعود مثلا با همون سروش انتخاب کردیم. وقتی که اومدیم دور هم دیگه جمع شدیم و صحبت کردیم موقع رفتنش گفتش که من میخوام بدونم اونایی که به من رأی دادن این همه میگفتن تو دقیق ترینی، تو فکر خوب میکنی، خوب صحبت میکنی، چرا به من رأی دادن؟ الانم بهم نگم، بعدش بهم بگم. که الان که وقتی رفت و آخر شب که ایستاده بود داشت لحظه رفتنت که داری میری، داری با سروش صحبت میکنی و یه سری حرفا داری به سروش میزنی که اصلا درست نیست، که والا برو با فلانی، برو این بازی دیگه. حالا دیگه تو رفتی، حالا میخوای بقیه رو اونایی که به رای دادن بکشونی پایین، این کار درستی نیست. چیزی که مشخصه با سروش تیم تشکیل دادن خیلی لذت خاصی نداره. یعنی این بچه مثل کشت تو موم میمونه. من تا همین امروز
یعنی خودتون دیدید چه بلایی سر من آورده، چه حتی به من رأی داده، اصلا یه کارایی میکنه که واقعا، ولی برای من علیرغم تمام این چیزها یک گزینه‌ایه که کسی هستش که قبل از اون داشته باشم بدم بیرون. آره مثلا اون لحظه که دیده بودی نمیشه تبسم چیز با همون مثلا بابا اینجا یادت نیست به من که گفتن به هیچ ما هر کی میخوای انتخاب کنی سروش نه. بعد من گفتم شاید میدونستم مسعود نمیره. من با این دید که میدونستم مسعود رأی نمیاره. باز منو بلند میکردی من رأی نمیآوردم، ولی مطمئن بودم که دانیال یه دختر هست شده بود نمیتونستم دو تا دختر نه، ولی مشخص بود خب دانیال به مسعود رأی میده، سروش به مسعود رأی میده، اینا مشخص بود چون رفیق بودن سروش. من نمیدونستم سروش، ولی به من رأی نمیدادن. ببین مسعود به من گفت تو به سروش رأی بدی، همه بچه‌ها با این که بعد رأی گیری اونجا امیر رضا و هومن به من گفتن ما جای تو بودیم به سروش رأی میدیم. چرا به سروش؟ چرا به اون چیزی که حس در اولیه خودت بود اعتماد نکردی؟ بعد دیدم هم فکتم درست بود که احساسی و اینا، آدم خیلی خوبیه و احساسی تصمیم ممکنه بگیره و خودش هم گفت کاش منو حذف می‌کردی من ناراحت نمی‌شدم، ولی الناز نمیرم و کاش اجازه میدادن اون فکتی که خودم حالا امشب ولش کنین تازه اومده بذار فردا صحبت میکنیم در موردش. من فقط همین می‌خواستم بدونم چه خبره که حداقل در جریان صحبتاتون باشم با این. من برم شما هم بیاین دیگه باشین بیاین آماده‌ش. تو هم خودت ناراحت نکن. اوکی دیگه، حالا اولین باره بوده رفتی خزانه، بالاخره اتفاقی که میفته. بچه‌ها سلام. سلام. شما خوبین؟ مرسی. ممنون. خوشحالیم سحر خوش اومدی. قربونتون برم. متشکرم. بچه‌ها خوشحال شدین از اومدن راستشو بگی. خیلی. کلی دلم تنگ شده. عالی. همه چی خوب؟ خوب. خب رأی‌گیری امشب انجام میشه با توجه به اینکه 2 نفرتون حق رأی دادن ندارید، یعنی توسط یکی از همتیمیاتون که امروز خزانه بودن حق رأی 2 نفرتون رو گرفتن و این 2 نفر آیسا و سروش هستن. بقیه‌تون رو تک به تک کنار اسب تروی میبینم. مرسی. شکر. کار شروع. بچه‌ها من جا داره واقعا. لطفاً امیررضا کار اشتباهی نکردی که بهترین تصمیم کنی. ولی بالاخره یه حقی از شما گرفته شده دیگه. انشالله بعد برنامه اوکی می‌کنیم. من رأی نداشتم و هیچ فرقی برای من نمی‌کرد و بهترین تصمیم گرفتم. دقیقاً منم و همین عذرخواهی برای زمانیه که آدم اشتباه کنه و تو اشتباهی نکردی. پس مرسی که اینقدر درکت بالاست. من چرا احساس میکنم یکی دیگه هم رفته خزانه؟ کی؟ نمیدونم، یه حسی دارم. از کجا این حسو داری تو؟ چرا؟ نمیدونم، حسمه. یعنی دوباره 2 نفر رفتن خزانه دانیال مشکوکی رای دادن. بچه من پیام بدم. بفهم منظور خود. روی فرش قرمز تمام تو رو عقب چشمات
تو رو